هند ملت‌های مختلف و رسم و رسومات مختلف و عجیب و غریب داره. میدونستی زنای هندی عاشق طلان و 11% طلای کل جهان در هند و توی دست زنای هندیه؟ تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا با عجایب هند آشنا بشی. از ازدواج با سگ گرفته تا نوشیدن ادرار گاو و موش پرستی و آلت پرستی. شماره 5. قرمز لباس عروسی و سفید لباس عزا. میدونستی قرمز نماد عشق آتشین و وفاداری و تولد دوباره در هنده؟ برای همین عروس ها قرمز میپوشن. تازه حلقه رو هم به انگشت پاشون میندازن، نه دستشون، و میگن این نماد تعهد و وفاداریه. تنها جایی در دنیا که این رسم عجیب رو داره هنده. یه چیز وحشتناکم که در مورد ازدواج توی هند وجود داره اینه که رسم تمام جهیزیه و مهریه و همه چی به عهده عروسه. تازه اگه خانواده داماد از مقدار جهیزیه راضی نباشن، اینقدر خواهر شوهر مادر شوهر بازی در میارن و عروس فلک زده رو با زخم زبون اذیت میکنن که بیچاره ها خودکشی میکنن. البته این تازه نوع امروزیشه. قبلا عروس ها رو اگه از مقدار پولی که میگرفتن به عنوان جهیزیه راضی نبودن، زنده میسوزن. الان مدرن شدن و کاری میکنن خود بدبختش خودکشی کنه. البته دارن جدیدن فرهنگ سازی میکنن که آمار مرگ و میر و خودکشی عروسا رو کم کنن. شماره 4. ازدواج با سگ. توی هند بعضی از ملت‌هاش عقیده دارن که وقتی روح شیطان در جسم یه دختر حلول کنه و اونو تسخیر کنه، وجود اون دختر نحس میشه و دیگه نمیتونه با یه انسان ازدواج کنه و اگه ازدواج کنه حتما داماد رو هم آلوده میکنه. میگن اینجوری روح دختر بعد از ازدواج با حیوان تطهیر میشه. پیچیدگی عقاید بشر رو درک میکنی؟ یکی نیست بگه آخه چرا؟ دنیا داره دنبال راهی میگرده که برن مریخ زندگی کنن، شما دنبال عروسی با سگین آخه. شماره 3. موش پرستی. در بعضی از مناطق هند موش پرستی رواج داره، تا حدی که معابدی هم براشون ساختن و هزاران موش اونجا زندگی میکنن. هندوها عقیده دارن با کفش نباید به این معابد قدم بذاری و اگه شانس بیاری و یه موش سفید از کنار پات رد بشه، باعث خیر و برکت توی زندگیت میشه. مردم برای موشها تدارک غذا میبینن و با احترام براشون به این معابد میبرن و از پس مونده غذای اونها خودشون میخورن و با این کار موشها رو عبادت میکنن. میدونستی در بخشایی از هند آلت پرستی هم رواج داره و اونو نماد باربری میدونن که نماد قدرت و خلق کننده است؟ چون توی ویدیوی خرافات در ژاپن بهش پرداختم، دیگه اینجا بیشتر در موردش صحبت نمی کنم. دوست داشتی دلیلشو بدونی ویدیوی بالا رو ببین. یه چند تا چیز دیگه هم در مورد هند که وجود داره. یکی نداشتن توالت توی خونه هاست. حدود 600 میلیون نفر از مردم هند توی خونه هاشون توالت ندارن و به راحتی و آزادی تمام توی کوچه و خیابون کارشون رو انجام میدن. خیلی آدمای تمیزیان خدایی. شماره 2. تقدس دادن به گاو. در بعضی از ادیان هند و برخی ملت‌هاش گاو به قدری مقدسه که وجودش ارزشمندتر از انسانه. شما حق اعتراض به گاوی که توی خیابون راه بندون کرده و با آرامش نشخوار میکنه نداری. باید صبور باشی تا این جناب گاو تصمیم بگیره راهو باز کنه و بره کنار. توی هند 283 میلیون گاو وجود داره که همگیشون در امنیت و آرامش بر انسان و زندگی انسان گند میزنن و حال میکنن. باورت میشه خیلی هاشون گوشت گاو نمیخورن اما ادرارش آره؟ عقیده دارن داروی درمان اگزما و سرطان و دیابته. البته به این موردشون نمیشه خورده گرفت، چون توی کشورهای عربی و بعضی نقاط ایران هم خوردن ادرار شتر یه چیز عادیه. هندی‌ها عقیده دارن برای اینکه به سعادت و خوشبختی برسی باید پای گاو بدنتو لمس کنه. بنابراین دراز میکشن روی زمین توی مسیر حرکت گاوا و گاوا رو رم میدن تا از روی بدن انسان رد بشه. چرا فکر میکنن راه رسیدن به خوشبختی خارج از وجود خودشونه؟ تازه میگن گاو از روی کمرت اگه رد بشه نشونه خوش اقبالیه. آره دیگه، اقبال با یار باشه فلج نمیشی. خودش بزرگترین خوششانسیه دیگه. تا اینجا این ویدیو رو پسندیدی؟ منتظر لایک و کامنتت هستم. بهم بگو حاضری سفری به همچین جایی داشته باشی؟ البته اینم بدون توریستا رو به این شهرها نمیبرن و فقط کسایی که تو این کشورها زندگی میکنن از این چیزا بیشتر خبر دارن. رسیدیم به شماره 1 این مجموعه، طلا در بین مردم هند. اگرچه هند از نظر درآمد سرانه کشوری فقیر محسوب میشه، اما
در مورد زنان خونه‌دارش اینطوری نیست. 11% ذخایر طلای جهان متعلق به زنای هندیه. وقتی به زنای هندی که توی جواهرات شنا میکنن نگاه میکنی، فکر میکنی عوض لباس طلا و جواهره که به تن دارن و عمدتاً هم از طلای 23 عیاره. خریدن طلا برای دختر از لحظه تولد تا موقع عروسی به عنوان هدیه عروسی انجام میشه و از نسلی به نسل دیگه منتقل میشه که حجم اون به چندین کیلوگرم میرسه. اینم بدون میزان طلای زنای هندی بیشتر از مجموع ذخایر ایالات متحده و صندوق بین المللی پول و سوئیس و آلمانه. ذخایر رسمی طلای هند تنها 787 تنه و هر ساله 700 تن طلا مصرف میکنه. هند بزرگترین مصرف کننده طلای جهانه. اینم بدون که طلا داشتن جزو مراسم و عقاید هندوهاست. جشنواره دیوالی از مراسماییه که هندی‌ها در اون برای خودشون طلا میخرن و این فقط برای امنیت و پشتوانه مالیشونه. با این ذخایر طلا در هند مردم میتونن برای 100 سال به سوخت مجانی دست پیدا کنن و 2 سال هم مجانی غذا بخورن و حتی میتونن با استفاده از این ذخایر طلا 5 شهر مثل دبی بسازن. اما امان از فقر فرهنگی. این همه طلا دارن ولی اجازه خرج کردنشو نه. اگه تا حالا سابسکرایب نکردی دیگه وقتشه. زنگوله‌رم بزن تا از آپلود ویدیوها زودتر از همه مطلع بشی. ممنون از همراهیت تا آخر این ویدیو.